یه Osno پذیر بافت که ایو شکت بود. ایو خط چیز گوت و قطوریت ایون چی بتفارت خطر بدوز داد اخا Osno رو بدوز داد پذیر بافت ایو پذیر شکت دویم خطر چطور غل داد. چیز گوت بسیار تر نران دیتاک پیتاک رد بط از اون خاطر دوزده تر ندرست. یعنی ایو هم شلخ وستد ایت پذیر بافت هم مرز وست. دیچور زردشت شک پذیر هنده وزی مربط مکتم چیزن هن اوقات وورین هنده و بطفار وز بطالکات مجنه بره که مزل کد نیخ با. اول سکتسار کان نیتران. از این Osno جونی نیست و پذیر شکت رویکی. یان خواهد که خواهی خوب اترانگان جنگال از جنگال رشتن تلویزیات سرتت خواهد وزنیک سنگو خواهد جنگال ناید ولی شما اترانگ دست که مالا کویزید که رشت که در خدار گذار جنگال دست از چیرم دستیان چیرم تمام خونه تمام خونه چیرم دست خدار دست خونه دیش اجون یا سام باز نویزد خانده تمام چیز ویز مجنان دی جنگ یا چیز اجا واسه نویز گیردیم پیش فار گیردد خدار گرد تلویزیات سرد پذیر بافتای باپ Osno خش پذیر اجون چه نویز چیر گید پیش فار گید چیرم دم خدار گرد خادرم بزا علاق نوستم چیز مجید ایشان خواهی نهرست دور جاو چکر در خدار دور اره چون مرا تلبت ماشی چیز نگوت نوی چورم در آهد یعنی نغردومت خبتت نخچیر بوزیان وزین نتیم نغردوم خانده نخچیر طولوی گیردیم چیز اجون کار گیر خدار که دشمن مشمان توی نست او خواند که گیرد فار گیرد خانه ای نست سبت خان که تو تمام خانه چرم تم چیسته یا تمام خانه چرم تم دشمن توی نست بوتم یا تمام خانه چرم خانه ای نست خیلی با اجانه تنه نیوزه چون از را ناگ ترویش که چیز چارن شخص بند اجا روح وست دیزن شاوه چانه شبتت ناردومت چیز نخشیر یه تا ردور را اجا ردور ندیگه سریع از گیزن شاوه تت بگیزنش اولی با درکات هست هم مرد هم شلاخت هستم دشت خیلیم جنگال سار چم سوقیت وست و وزکچید درکنم تو 25-30 کیلومترش صاحب بدالت هی خیرگاه وزدی شبین از راه دماله ات بخزرانی شدید هیا با اتیغا جل پرسی چرتت غاخشی چرتت خاندم رام چوترنگی خاندم رام بینی Osno تو Osnoی جونی بله وزم چیز گوت یارم شدشده رتمت هم اوانجم ست کرتت یا مزم رنگ بانده مزینه دیده وزم ناوز فلان جای ورگنای خان تبیان وشتی بله یای خاندیان وشاکم غاوشتت پنام خد کت روزم را خدور بدور نیبم تاو خاطت وزدم خط خواهوز خالگر آرمان مارکی توت وزگ چای ایم پاچونی و جون وزم شبین نیب شوی ورک وست جون زیاد وست یاوند روح وست زنن ام نیب تی پای قدم دیشت اجونا ندی طول وست کی با چیز خناب کرد یم در چیل روزان در چرت یافک طولگیری کرد در پاچو شبینم
اون از این طول روزه که به چیز کنار کرد. بعد یا به یک ماه چون ورست آخر ورد کشکلو پوچن خنان آدم شناس وچن که دیشنش. اون یا کنده ما دینیم تا رخصت کنده خطا رخصت چیزن بیاق نبوش تاوی او چیز چرم حق چرم کراندم. اون ترم شار اشتت کن خواهی که وزیل و رکمت یا وزیم تسوا خبار درزم یا کش کند یا پاچوش بینر یا کند خواهی که رک یا رشت یا جون دم چیز شار جونم پاچو دید بید که کسال پاچو دید بید که کسالت هایم جوانش وزنیم خواهد که اوزا تو بابات میت خان اوزا یا خان اوز هیچ کمش تو بابات و بس نمیزید یا پاچو شری میتم توم جوانی بدور خشاک ایمیش که قاتل. هاجونم وزیر خواند که تو یا ترنگی خالقت که تو این توم جوانی که پاچو قاتل کرده نیو تا روزه تا بچجونم بسیر بیت که یه تا بدور خواست یک خواند خواهی که غاله وزیلو چی چارم تیزیزی همه تیان یه فکر باش. اجونان خواندم یا ویریمی تد رش دیدی دد اجون خواهد پاچو خواهی ما دی چی چارت وزیلا تیزک دیزیزی من اجون وزیلا دی چی چارم خواهیرش دیدی دد خان خواهی مردی بی اجازت راند وزیره که من مرد دوره پاره ویز ممت اجون باید دگار کوی زرکار نست یان ویدی که یا باید شوش را من پاچا زودن نیفت که تو بابتیزی ندیش یان ویدی که داین پاچا شبینن ادان یک سکرتی یان ارکاند که تونی مرد دگار بده چیز مرند راقی اتخشچی مران یا اون ازی شچ که منگاس روی هوویز شی چورچیش شچ ایت نیبتوید تا پاچو زودر دارو ایت شچی چخت که یه سارت پویده چیزی که چارت گورت پیستت تازه یه چارت کنت گوشتی دی جواز چوکت دت غش کنت مغزن که مولجه چارتت چیت ویزم یار کران داد گوشت با خلاص واسه دو چیز نه چیل روز پاچور کن چیز چرت کن بدی نیب خدا دیدی که هم اسم جمال خوش ات پاچور دختار ایونانی چی چرت دوست کن که نای وزنی بایم جوان یوندم ایم اجی چی چه کرده تا بابا چه کرده اتات خان نای خان خای نای چرنگ نای اوز ایم میوندم بود وزگار دای نیوندم تا بابا تا ایم مش کرده یاد ده پاچو دختار نیوز ترمشار نیوز ده ایم برادر خانم شک پزی بیان اتوین خان دیتا و ترنگ اختی تیا جون ایم جمال خشت تا پر بد یافنیم ندیشت پاچو دختار خان خای بیچوران به او مینت اجون خداوند ننوشته می اجون زی چیزی اجون به درگاه قبل بیتر جواب توت مرز ندی دیده نت مر خچرته نت مرزی ادا جنگال نت مر بط وزم شدر دیتار بط رتم سکم تاو کرتانم پخشیده کرد تاو بی وفاقی کرده منیم که سرگذشتی ترخانم خطی خوز برسم تیران گوخم توتم تو مذاب شدید که اوز بم تیران گم تیکی مارک بایم میاسر بود خیاب تختیار بسا مجبوری یت برش در خدا گناه دال در چرم تمام خونات پذیب شم رنگ دش چانه نیوزدم گیر پیچ فار گیر داد ایون آخر آرم دورم چه بطیرم دور چرمم ایون را دور چرمم یعنی ایم چیزی دخدور گن ایم خطی ایم
چیز که پادشاه زویدنم تباباتی ایم شبن شچ نقردوم خبتت نخچیرم که یکن دادگیش دشته کاشن ایا باپزه بان که نیام شد ندیشته که پرنده روی وکرون جا روزم برنران یان خواهی که از برش من گوه من ویزد شک پزیب چه ندم چیزت خدور کت رب زره دوره کیو کت رب برجوی بغل کت نکر کت این بار اتویته این بار اتویته نقدوم خواهی که سبت که نخشیر تو گردیم چیز پار گید که دشمان تو نست سکت سکت یا پوچ پوچن دشمان تو است شش باپ ندیدیده ختون کرده وجانم سبت زویتم آبخانه هست نخشیر رخاند که تو رو دور دیدی اره دور کم دشمان مامد او را دور دیدی که شب پزی ورا چنه نیش بچار انتقاد کن یا یه چار انتقاد که خانه سکنه پود نشتشی دشمان سپاسه پوچو شد بنا پوچو شد چرا پوچو دختر که یو چیستو دشمان دوید او پوچو دختر رو چیت کرد اشک ناس او پرندای پارش کرد روی ما پوچو دختر دارو او تو یعنی کاش خواهد که پوچو دختر اون شوش نو پوچو زوج پوچو حکمت برد زوج پوچو ایم کاش ایم باپ پزی بمونچای او دخل روز پوچو مجای اختاد اپشود حکمت برد او پوچو زای یک با مقصد رد